سلام به همگی. فعلا به اینجا رسیدیم که بهرام گور به دنیا اومده، فرستادنش یمن پیش نعمان که اونجا بزرگ شه. نعمان سنما رو آورده که خورنق رو ساخته. الان بقیه داستان. یادآوری کنم جلسه های ما اینترنتی 3 شب در هفته ساعت 10:30 شب به وقت ایران برگزار میشه. اگه دوست دارید شرکت کنید به من ایمیل بزنید که دعوتتون کنم. نظر یا نکته اگه دارید حتما کامنت بذارید. لایک و سابسکرایب و معرفی به دوستانم یادتون نره. صفت خورنق و ناپیدا شدن نعمان. چون خورنق به فر بهرامی، روضه ای شد بدان دلارامی. کآسمان قبله زمین خواندش، و آفرینش بهار چین خواندش. اینجا هم بهار چین احتمالاً اشاره‌ای داره به همون معبد نوبهار، یعنی در واقع توی اون قسمت قبلی هم داشت که این کاخ خورنق رو از لحاظ زیبایی با بتخانه‌ها و نگارخانه چین و اینها همتراز می آورد. و آفرینش بهار چین خواندش، آمدند از خبر شنیدن او 100,000 آدمی به دیدن او. هر که می دیدش آفرین می گفت، آستانش به آستین می رفت. بر سدیر خورنق از هر باب، بیتهایی روانه گشت چو آب. این سدیر رو هم بر وزن سریر آقای وحید دستگردی نوشته که مخفف سدیر، قصری بوده 3 گنبدی و تو بر تو که در داخل خورنق برای معبد بهرام گور ساخته بوده. و این کلمه معرب هم داره و معربش تلفظ میشه سدیر بر وزن حسین، ولی اینجا سدیر خونده میشه. بفهم. متوجه شدی امیرحسین که این معبد که اینجا نوشته منظور چیه؟ یعنی معبد زرتشتی همچین چیزی؟ متوجه نشدم. نه چرا معبد؟ آره. توی این کتاب کشف الاسرار میبودید توی شرح یادم نیست چه سوره‌ای صحبت میکنه از هر دوی اینها، هم از سدیر و هم از خورنق، به مدل چیز دیگه، مدل اینکه سنگ نابود شده بودن و وجود نداشتن و نتیجه بگیریم که دنیا فانی است. اینجوری. حالا در این در واقع کاخ‌هایی که در اروپا من دیدم در جای مختلف و در اینها، در داخل هر کدوم از این کاخ‌ها یه شپل یا یک چپلی هم وجود داره. یعنی در واقع یک کلیسای خونگی کوچولو وجود داره که مثلا شاید هم یه همچین حالتی داشته. یعنی در داخل اون کاخ بزرگ یه معبد مثلا عبادتگاهی کوچیک اختصاصی هم واسه اون کاخ ساخته بودن. مرسی. آره. احتمالاً شاید این باشه. خب اول مهرزاد بعد ابوالفضل. آقا من یه نویزی میشنم، شما میشنوین ویز اینجوری یا مشکل از منه؟ نه این میکروفون امیرحسین صدا کسی میده. آره صدا کسی میده. دقیقا من خواستم بگم، گفتم بچه جون تحمل کن، حالا طوری نیست، ولی دقیقا این هم که آب داره میجوشه پشت. آره صدا کسی میده. ابوالفضل بگو تو. یه مقاله رو دیدم چند وقت پیش از خانم به نام مریم حسینی که این خیلی معتقد بود و شواهد زیادی از حرف پیکر آورده بود که این آقای نظامی گنجوی خیلی چیزای میترائیسم داشته، خیلی علاقه به اون آیین داشته و جا به جا اشاراتی به اونجا کرده و خیلی در صدد گویا حتی به صورت مخفی زنده کردن مثلا آیین اونجوری بوده و حتی گویا یه متلکایی هم به نظامی انداختن که این حرفای مثلا با سویه های زرتشتی یا میترایی یا چیه میزنی. حالا من اصلا سردر نمیارم از این چیزا، ولی چون اینو میگید الانم که فکر میکنم زیاد این اتفاقا میفته که بحث معبد و اینا میکنن. حالا اینم حواستون باشه، ولی من اصلا سوادشو ندارم. ببخشید من فقط در این حد بگم که خیلی بعید میدونم، چون این ایده بحث کردن چیزهای مختلف میترائیسم از یه باور غلطی میومد. بچه‌ها شاید بهتر بدونن. از یه باور غلطی میومد که میترائیسم دین پیشینی ایرانی ها یا محدوده فلات ایران قبل از زرتشتیگری میدونست که خب غلطه به قطع. از این کلی ایده در اومد و خیلی مقاله بر اساس این نوشته شد، ولی بنیانه غلط قطعا.
آقای دریایی مثلا بهش اشاره کرده، توضیح داده که چرا غلطه، دوستیش با طباطبایی همیشه اهمیتی نداره. توی توییتر شروین فرید نژاد هم خیلی راجع به همین غلط بودن چیز به میترائیسم صحبت میکنه، هر وقت صحبت میشه. اگه فالوش نمیکنید خوبه. غلط کردم، ممنونم. همین روز میوتی فکر کنم. الو. خب میگم بخونیم الان. بخونیم. صدای سودت هم رفت. آره خب پس از الان دیگه خود من گازشو میگیرم، بحث های جذاب چیز رو بذاریم برای آخر، مگر اینکه به اون بیت مربوط بشه. ولی این بحث میترائیسم بحث جالبیه که حالا نمیدونم که در موردش یه موقعی بحث بکنید، ما یاد بگیریم بد نیست. خب بر صدیر خبرنق از هر باب بیت‌هایی روانه گشت چو آب. تا یمنتاب شد سهیل سپهر، آن پرستش نه ماه دید و نه مهر. این سهیل هم که می‌دونیم ستاره‌ایه که میگن از سمت یمن در واقع سر میزنه و با این قضیه سهیل و یمن هم خیلی بازی میکنه در کل این بخش. عدنی بود در درفشانی، یمنی پر سهیل نورانی. این میگه که دریای عدن هم درش مرواریدهای خیلی خوبی از اونجا به عمل میاد، یعنی پیدا میشده، استخراج میشده. عدنی بود در درفشانی، یمنی پر سهیل نورانی. یمن از نقش او که نامی شد، در جهان چون ارم گرامی شد. شد چو برج حمل جهان آرای، خاصه بهرام کرده بودش جای. برج حمل هم که برجیه که مخصوص آفتابه دیگه، که چند بار دیگه هم داشتیم. این بهرام هم که باز همون قضیه بهرام گور و بازی کردن با اینکه بهرام اسم مریخ هم هست استفاده می‌کنه. بیت بعدی هم همینطور. چون که بر شد به بام او بهرام، زهره برداشت بر نشاطش جام. کوش کی دید کرده چون گردون، آفتابش درون و ماه برون. آفتاب از درون به جلوه گری، محض بیرون چراغ رهگذری. بر سر او همیشه باد وزان، دور از آن باد کوست باد خزان. چون فرو دید چار گوشه کاخ، ساحتی دید چون بهشت فراخ. از یکی سو رونده آب فرات، به گوارندگی چو آب حیات. وز دگر سوی سدره جوی سدیر، دهی انباشته به روغن و شیر. یا شاید هم وز دگر سوی سدره جوی سدیر، یا وز دگر سوی سدره جوی سدیر، دهی انباشته به روغن و شیر. سدره جوی سدیر رو هم نوشته در واقع معنیش از آن سدیری که سدرة المنتهی رو میجویه، یعنی خیلی بلنده، یعنی اون وره اون معبده یک ده پر رونق و در واقع نعمتی هم اونجا بود. بادیه پیش و مرغزار از پس، بادش از نافه برگشاده نفس. بود نعمان بران کیانی بام، به تماشا نشسته با بهرام. گرد بر گرد آن رواق بهشت، سرخی لاله دید و سبزی کشت. همه صحرا بساط شوشتری، جایگاه تذرو و کبک دری. شوشتری یه جور پارچه خیلی پر نقش و نگار بوده. این بساط شوشتری یعنی خیلی صحرای پر رنگ و آبی بود خاطر گل‌ها اینا. من نگاه کردم این ترکیب بساط شوشتری رو شعرهای دیگر هم چند بار آوردن. سامان بگو. اگه اشتباه نکنم یه نقش فرشی، نه فقط نقش و جنس فرشی هم هست که تو ذهنمه که مال محدوده کردستان، اگه بچه‌ها بدونن همین شوشتریه. حالا احتمالا مربوطه به همینی که گفتی. گفت از این خوبتر چه شاید بود، یعنی نعمان گفت، خیلی داشت حال میکرد با جایی که ساخته. به چون اینجا شاد باید بود دستورشان زمان بر دست، دادگر پیشه‌ای مسیح پرست. یعنی یه مثلا کارپرداز و
معاون مسیحی داشت که اون موقع در دستش دستور به این معنی. گفت کیزد شناختن به درست خوشتر از هر چه در ولایت توست. گر تو زان معرفت خبرداری دل از این رنگ و بوی برداری. ذاتش انگیز آن شراره گرم شد دل سخت کوش نعمان نرم. تا فلک برکشیده 7 حصار منجنیقی چنین نشد بر کار. یه تا زمانی که فلکه هیچ منجنیقی مؤثرتر از این در واقع نکته‌ای که این دستور پرتاب کرد پرتاب نشده بود و این در واقع مثل منجنیق بود که زد و نعمان رو در واقع از اون قلعه انداخت پایین به صورت مجازی. چون که نعمان شد از رواق به زیر در بیابان نهاد روی چو شیر. از سر گنج و مملکت برخاست دین و دنیا به هم نیاید راست. رخت بربست از آن سلیمانی چون پری شد ز خلق پنهانی. کس ندیدش دگر به خانه خویش اینت کیخسرو زمانه خویش. خیلی زیباست. کس ندیدش دگر به خانه خویش اینت کیخسرو زمانه خویش. گرچه منظر بسی نمود شتاب که پسرش بود هاتف دولتش نداد جواب. داشت سودی چنانک باید داشت روزکی چند را به غم بگذاشت. غم بسی خورد و جای غم بودش که سیه گشت خانه زان دودش. چون نبود از سریر و تاج گزیر باز مشغول شد به تاج و سریر. جور بس کرد و داد پیش آورد ملک را بر قرار خویش آورد. بر سپهداریش به ملک و سپاه خلعت و دلخوشی رسید ز شاه. یعنی شاه اینجا منظور یزدگرد دومه دیگه، چون اینا در واقع دست نشاندگان پادشاه ایران بودن. ببخشید جانم؟ یزدگرد اول اول باشه یزدگرد اول. داشت بهرام را چو جان عزیز چون پدر بلکه زو نکوتر نیست. پسری خوب داشت نعمان نام شیر یک دایه خورده با بهرام. پس الان ما در واقع نعمان ابن منذر ابن نعمان هست، یعنی بابا بزرگ و پسر نوه اسمشون جفتشون نعمان. از سر همدمی و همسالی نشدی یک زمان از او خالی. از یکی تخت حرف خواندندی در یکی بزم دور فشانندی. یعنی بهرام و نعمان ابن منذر. هیچ روزی چو آفتاب از نور این از آن از این نگشتی دور. شاهزاده در آن حصار بلند پرورش می گرفت سالی چند. جز به آموختن نبودش رای بود عقلش به علم راهنمای. تازی و پارسی و یونانی یاد دادش مغ دبستانی. منذر آن شاه با مهارت و مهر آیتی بود در شمار سپهر. یعنی در نجوم آیتی بود، عددی بود واسه خودش. یاد بیهقی هم بخیر. علی هم میدونم که الان خیلی داره حال میکنه. بود 7 اختر و 12 برج پیش او سرگشاده درج به درج. یعنی این 7 اختر و 12 برج و اینا همه واسهش خیلی در واقع راحت بود شناختشون، تو دستش بود. به خط هندسی عمل کرده چون مجستی 1000 حل کرده. مجستی هم یک کتاب کلاسیکی هست نوشته بطلمیوس که در واقع کتاب اصلی نجوم قدیم هست که تا زمان کوپرنیک فکر می‌کردن دنیا و عالم اونجوری در واقع کار میکنه که توی مجستی بطلمیوس بوده. میگه مثل کتاب مجستی 1000 تا حل کرده. راصد چرخ آبگون بوده قطره تا قطره قطر پیموده. یعنی این قطر در واقع این تقسیمات نجومی اینا رو خیلی قطره رو دقیق انجام میده. از نهانخانه های دوراندیش باز داده خبر به خاطر خویش. چون که شاهزاده را به عقل و به رای دانش آموز دید و رمز گشای. تخت و میلش نهاد پیش به مهر در وی آموخت رازهای سپهر. تخت و میل وسیله بوده که برای آموختن نجوم استفاده میکردن.
یک قلم یا خامه آهنی وجود داشته که بهش گفتن نیل، که با اون خامه آهنی روی این تخته در واقع ترسیمات نجومی رو انجام میداد. هر ضمیری که آن نهانی بود، گر زمینی گر آسمانی بود، همه را یک به یک به هم بردوخت، چون به هم جمله شد در او آموخت. تا چنان بهره‌مند شد بهرام، کسر هر علم را شناخت تمام. در نمودار زیچ و استرداب، در کشیدی ز روی غیب نقاب. باز چون تخت و میل بنهادی، گره از کار چرخ بگشادی. چون هنرمند شد به گفت و شنید، هنرآموزی سلاح گزید. در سلاح و سواری و تک و تاز، گوی برد از سپهر چوگان باز. چون از آن پایه نیز گشت بزرگ، پنجه شیر کند و گردن گرگ. تیغ صبح از سنان گذاری او، سپر افکند با سواری او. آنچنان دوخت سنگ خاره به تیر، که ندوزند پرنیان و حریر. تیر اگر بر نشانه ای راندی، جعبه را بر نشانه بنشاندی. اینو به این مفهوم ترجمه کرده که یعنی توضیح داده که یعنی کل جعبه تیر و تیراش رو همه رو بر یک جا بر نشانه میزد. اینجا من یاد مرحوم رابین هود میفتم. تیر اگر برزدی به تارک سنگ، آب گشتی ولیک آتش رنگ. پیش نیزش گر ارزنی بودی، به سنانش چو حلقه بربودی. نیزش از حلق شیر حلقه ربای، تیغش از قفل گنج حلقه گشای. در نظرگاه راست اندازی، یقلبش را به موی شد بازی. یعنی تیرش به دقت موی در واقع بازی میکرد و حرکت میکرد. هرچه دیدی وگرچه بودی دور، زدی ار سایه بودیان گر نور. وانچه او هم ندید در پرتاب، دولتش زد بر آنچه دید ثواب. اون جایی هم که خودش ندید، بختش در واقع یاری میکرد. اینجوری من میفهمم. شیرپاسان پاسگاه رمه، لاف شیری از او زدند همه. گاه بر ببر ترک تازی کرد، گاه با شیر شرزه بازی کرد. در یمن هر کجا سخن راندند، همه نجم الیمانیش خواندند. بفهمید. اون اینجوری نیست که گاه با شیر شرزه بازی کرد. شرزه صفت شیر نیست؟ شاید هم گاهی با شیر شرزه بازی کرد. آره نمیدونم، من اینجوری خوندم ولی آره شرزه بازی خیلی آره نه دیگه من خواستیم یه لغت از خودمون. نه به نظرم شیرش تو به نظر حرف تو طبیعی تره. فاطمه جان بفهمید. من دوباره سوال معنایی دارم و خجالت میکشم در اینجا سوال معنایی بپرسم. فکر کنم بپرسم بهتره. اولش که شروع شد بیت ششم، تا یمن تاب شد سهیل سپهر، آن پرستش نماه دید و نمهر. آن پرستش نماه دید و نمهر به نظرتون این چی؟ والا اینو سوال خیلی قشنگی بود و من چیزایی که خودم نمیفهمم بعضی اوقات رد میشم ازش. اینو نوشته که یعنی در اون خورنق ماهرویانی بودن که در واقع چیز میکردن، پرستنده ببینم چی نوشته اینجا، دور بیشتر از عدن هست، یعنی خورنق از درفشانی سخن سنجان بیتگویان مدحت کرده عدن پردور و از پرستش کنندگان ماهروی یمنی بود پرسوه. نمیشه گفت این پرستشی که بهرام میکردن چنان پرستشی بود که نه ماه اون رو تجربه میکرد و نه خورشید. آره مثلا پرستیده نمیشه. اونطوری که بهرام رو میپسندیدن اونطوری کسی ماه و مهر رو نمیپسندید. دقیقا. آره همین حرف ابوالفضل یعنی از ازل. تا به معنای از زیاد داریم، مثلا تا یمن تاب شد از زمانی که یمن تاب شد بوده. آره از وقتی که بوده پرستش از ازل تا الان که همچین پرستشی ندیده. آره دیگه نشتر تا بیده فلان، این از اون تا هست.
خب شکار کردن بهرام و داغ کردن گوران، اینم بخونیم کوتاه. سامان دستش بالاست. بگو سامان. توجه هم فقط جلب شد به اینکه توی آخرین صفحه بیت ششم خیلی جالب بود که به زبان محاوره عملا باید خون دیگه. نیزش باید خونده بشه. قشنگ بود. آره بفرمایید. خب کسی دیگه سوال چیز نداره؟ نه. خب بسیار عالی. شکار کردن بهرام و داغ کردن گوران. چون سهیل جمال بهرامی از ادیم یمن ستد خامی. ادیم که یعنی چرم، این اعتقادی بوده که ستاره سهیل باعث می شده که ادیم ها یعنی چرم ها سرخ بشن و از خامی و بیرنگی بیان بیرون. سهیل جمال بهرامی از ادیم یمن ستد خامی. حالا خود در واقع رنگ بهرام که با سرخی همیشه نسبت داشته. چی؟ ستود نبوده؟ حالا من میخوام ستد، ولی شاید ستودم، من فکر کنم ستدن درستش باشه تلفظش. اما ستدن غلط نیست، حالا شاید ستودن هم بشه. نظر شما چی استاد سامان؟ من جسارت نمی‌کنم، فکر کنم ستد مضارعه و باید ماضی بخونیمش دیگه. حالا من ستد تو ذهنم ستد بود وقتی داشتیم می‌خونیم، ولی فکر کنم ستود ابوالفضل درسته. ستد خیلی مسخره است. من ستود حالا ما باشه به احتمال ابوالفضل کنیم ستود، ولی چک کنیم. آقا چرا حالا درست ابوالفضل کارش درست، من امروز بهش چیز که ادای دین که ادای احترام کردم، ولی چرا ستود ابوالفضل؟ ستد خودش مگه ماضی نیست؟ منم ستود درست. آقا ستاندن میشه مضارعش دیگه، بونه مضارع میشه ستان، بونه ماضیش میشه ستد. چرا این ستود؟ دلیل بیار. شما یه ریشه دیگه اگه داره بگید بکنید. ستد فقط ستاندن نیست. شما دارید چیزشو میگی مرزاد، چی میگن کلمه‌اش یادم رفت، مفعول دارشو میگی ستاندنه، ولی ستدن هم مفعول میپذیره، مثل خوابوندن و مثل خاراندن و خاریدن. باشه خب همون در معنای متعدیش، همون که گفتیم در معنای لازمش ستدن. ما مثلا ستودن داریم، جایی شنیدین؟ خب اینم میشه ستاندن و ستانیدن که جفتش باز میشه ستد، یعنی اون اوه رو توجیه نمیکنه. اجازه بدید سر بذارید جلو بریم. آره بچرخیم. به خدا چیزی به اسم ستود وجود نداره. بچه این بحث رو بذارید واسه آخر. آره بریم جلو. آره چون سهیل جمال بهرامی از ادیم یمن ستد یا ستود خامی. روی منظر از آن نشاط و نعیم یافت آنچ از سهیل یافت ادیم. گشت نعمان و منظر از هنرش این به شفقت برادران پدرش. پدری و برادری بگذار آن رهی وین غلام در همه کار. این رقیبش به دانش آموزی وان رفیقش به مجلس افروزی. این به علم استواریش داده وان نشاط سواریش داده. تا چنان شد بزرگی بهرام که از زمینش بر آسمان شد نام. کارش الا می و شکار نبود با دگر کارهاش کار نبود. مرده گور بود در نخچیر مرده را کی بود ز گور گزیر. این مرده گور بود در نخچیر همچنین که آنها میگفتن هلاک فلان کاره یا کشته فلان کاره، هلاک شکار گور بود. هر کجا تیر میتونه این باشه امیر حسین، ولی نه لزوما. یعنی این معنای خورد امروزیه که مثلا من مرده فلان چیزم، که البته میتونه اون زمانم به همین معنا بوده باشه. بعید از من نوشتم گفتم. خب بگو. ولی میتونه بگیم که در شکار همه گورها مرده بودن دیگه. مرده یعنی مرده گور مرده است در واقع. در شکارگاه همه گورها مرده بودن و این مرده همه همونطوری که مرده ها دنبال گور میگردن معنی قبر، گورها همه مرده بودن تا اینو میدیدن. اینجوری نبود معنای امروزیش که مرده فلان چیز باشیم. آره ولی
گورخر رو شکار رو توی گور نمیذارن آخه، خیلی تصویر قشنگی نه نیست. دیگه بازی با کلمه گور، مثلا بهرام گور که دیگه همه شاعرها از خود خیام تا پرین اعتصامی با این کلمه گور بازی کردن که نه گور ببین گورخر رو با احسان گور. جان، بهرام گور چون آدمه یه زمانی میتونه بره توی گور، ولی تو پیش گورخری رو تو گور نمیذاری که گورخر رو خراب میکنی میخوری. بعدش هم ربطش به بیت قبلی اونجوری گسسته میشه. آقا نه دیگه، ببین من کماکان رو نظرم از ببین مثل دوم داره میگه که مرده را کی بود ز گور گزیر، همونطور که مرده دنبال قبر میگرده نه گور مرده. حالا اینجا مرده به معنای کلی قضیه. خب بعد میگه که گورها هم همه در نخجیر مرده بودن. داره با کلمه گور بازی میکنه. فکر کنم که همون کار کلاسیک. حالا باید راهش اینه که ببینیم مرده گور بود مرده در نخچیر، مرده گور بود در نخچیر، تو داری میگی بود یعنی گور مرده بود. آره خب این معنی خب نحو جمله زشت نیست، یعنی غلط نیست، مرده گور بود یعنی گور مرده بود. دیگه در شکار همه گورها مرده بودن. وقتی میرفت تو شکارگاه گورها از قبل مرده بودن. این داشت میرفت اونجا خیلی درخشان اتفاقا. وقتی بهرام داشت میرفت شکارگاه همه گورها از قبل مرده بودن. اجازه بده که باید مخالف باشم ولی نکته جالبیه. راهش اینه که ما یه نشانه پیدا کنیم که مرده به این معنی که آقای دستگردی گفته توی متون کلاسیک بوده. مرده به معنای هست. مرده به معنای آب دیده. یعنی مرده گور بود. مرده گور بود در نخچیر. این خیلی قابل قبول تره تا اون حرفی که آقای مرزاد خان میزنه. ببخشید نه اصلا قابل قبول نیست، برای اینکه مرده گور بود در نخچیر بعد داره این مرده و گور رو دوباره استفاده میکنه. این حتما مصرع قبلی هم مرده و گوره که بعدش میگه مرده را کی بود ز گور گزیر. حتما اون قبلی هم باید مرده و گور باشه. خود دستگردی هم گفته که در مصرع دوم مرده به معنی اصلی خود و گور به معنی قبر است. اینجاش که به نظرم درست گفته های دستگردی. تو مصرع دوم داره مرده رو با گور میاره که طبیعیه. منتها میگم نکته اینه که آیا مرده این معنای خود امروزی نیست؟ مرده اول به نظر من شیفته هستم. بله همون که معناش امروزیه. شاید اون موقع بله اون موقع هم احتمالا استفاده شده، بی معنی میشه. حالا ما 3 تا متن قرن ششمی داریم ما میخونیم همزمان دیگه، شاید تو اونا هم پیدا کردیم یه مرده‌ای به این چیز. ببخشید من یه کوچولو هم بگم. الان چک کردم ستدن یعنی کلمه ستد هیچ جا هم قافیه با چیزی که عود باشه نیومده، ولی به وفور با عد اومده، همون ستده. من چرت محض گفتم آقا. منم تاییدت کردم. تو کی هستی؟ ادامه میدیم. ببخشید. نه خوب بود. شب مفسر همش درست بود. نه والا هر کجا تیرش از کمان بشتافت. حالا این بیت سخت‌تریه. هر کجا تیرش از کمان بشتافت گور چشمی ز چشم گور یافت، یا گور چشمی ز چشم گور یافت. اینو ز چشم گوری. من یه تقلبی بکنم. این دو تا زمین زیر هم گورچشم و چشم گور خط کشیده، بعد نوشته که نوعی پارچه و نمیدونم نوعی پارچه گورچشمه یا چشم گور. این احتمالاً یه ربط چشمه. من نوعی پارچه هم نگاه کردم ولی ربطشو پیدا نکردم. آره گورچشم رو نوشته بود یه پارچه‌ایه که خالخالیه، انگار مثلا چشم گورخر روش انداختن. یه بیتی هم بود، من نمیدونم خاقانی یا کی بود که انوری بود که از این استفاده کرده بود، ولی من ربطش رو به این پیدا نکردم. خود وحید دستگردی نوشته که یعنی تیر بهشون از کمان می‌گذشت از چشم گور به جای گور خاکی گور چشمی یافته و در آن دفن میشد. ولی من نمیدونم گور چشمی بافت چیه؟ واقعا توضیح بود الان. خب همون بیتو تکرار چشمشو به این میبافته، این تیره چشم گورخره رو به بدنش میبافته، اینجور چیزی. شاید اون یافت آخر اشتباه تایپیه و بافت بوده. بافته. من بافت دارم تو نسخه.
تو بافت داری؟ نسخه ثروتیان بافته. بله. چشم گوری بافت. آها این منطقیه اگه بافت باشه. آها این قشنگ معنی میده. بالاخره معنی میده. پارچه رو داره میبافه از چشم. آفرین. این خیلی خوب معنی میده. هر کجا تیرش از کمان بشتافت، گور چشمی ز چشم گوری بافت. آورین. خیلی خوب. اشقری باد پای بودش چست، به تک آسوده و به گام درست. اشقرم یعنی اسب در واقع یه خورده که به زرد میزنه رنگش. پر برآورده پای از اندامش، دست پرکن شکسته از گامش. یعنی اینقدر تیز رو بود که انگار از اندامهای پاش پر در آمده. رهنوردی که چون نوشتی راه، گوی بردی ز مهر و برسه ز ماه. کرده با جنبش فلک خویشی، باد را داده منزلی پیشی. یعنی از باد همیشه یه منزل جلوتر، اینقدر سریع میره. پیش 100 مار داده بود دمش، گور 100 گور کنده بود سمش. حالا الان احساس میگه که اینم گور. منم جوابی ندارم. شه برو تاختی به وقت شکار. چی؟ مگه معنی دیگه هم میشه ازش فکر نه آره این دقیقا امیر 5 دقیقه صحبت کرد که گور رو تو گور نمیزنن. من همین میگم. آره گفتم گور رو تو گور نمیزنن، بعد از گور کنده واسه گور. منظورم این بود. ببین معنی استعارش در به گور کسی رو کندن به معنی نیست که او رو داریم مثلا یه گور خری داریم دفن میکنیم برای سنگ قبر میذاریم میدونم اینا رو. خب بذار بخونیم تموم کنیم. وقت میگذره. من مخالفم امیر. چرا اصرار کنیم که تموم کنیم؟ من مخالفم. خب باشه تموم نکنیم. بگو. نه قشنگه آخه ببین بحث قشنگه به یه جایی برسیم. چرا اینقدر عجله؟ بگو. من فکر کنم واقعا اینجوری اگه آخه معنی دیگه بزنید میرسه بگو. مثلا گور 100 گور کنده. نه این که مشخصه. داشتم به بحث قبلی اشاره کردم. این که معلوم معنیش چیه. این مشخصه. اوکی. آدم گفتم بگذاریم. این بحث نداره که. نه من چون قبلش گفتم که گور رو تو گور نمیذارن تو اون بیت قبلی، اینجا الان جواب نداده. داشته گور 100 گور کنده بود سماش هم که علی هم در واقع اشاره کرد. بخونم حالا. بفرمایید. بله. شه برو تاختی به وقت شکار، با دگر مرکبش نبودی. شه برو تاختی به وقت شکار یعنی با همین اشقره، با دگر مرکبش نبودی کار. اشقر گورسم چو زین کردی، گور بر گردش آفرین کردی. باز ماندی به تک ستوران را، سفتی از سم سرین گوران را. بازماندی هم یعنی برگه رو پشت سر نهاد. بفهم. ببخشید من نفهمیدم. اشقر گورسم چو زین کردی، گور بر گردش آفرین کردی یعنی چی؟ یعنی که اشقری که با گورهاش اشقری که با سمش در واقع گور میکند، همونجوری که اون بالا گفت گورسم بود، وقتی که چیز میشد گورها یعنی گورخرها بر گردش آفرین میکردن، میگفتن دمت گرم بیا برو له. اون گردش نیست. میتونه فهم این هم میتونه باشه. آخه شاید نوشته گور بر گردش، نوشته گور بر گردشش آفرین کردی. گور بر گردش آفرین کردی. آره بر گرد و خاک مثلا بر گردشش به خودش که نمیرسیدن از گردش. بر گردش آفرین کردی. آره در توصیف سرعتش داره میگه احتمالاً باید اونم گردش باشه که گور به گردش نمیرسید. آره نوشته گور بر گردشش، ولی حرف شما میزنید به نظرم زیادتره. من فکر کنم دستگیری زیاد اشتباه میکنه. گردش اینجا چیه؟ آره گور بر گردش چیزی آفرین میکنه، همون گرد دیگه قاعدتاً. آره حالا شاید اشتباه تایپی آقا اذیتش نکنید. نه اون چشم نه آخه سوتی زیاد داده. مثلا همونجوری که نوشته چشم گوری یافته بعدن دفن میشه، خب خنده داره دیگه واقعا. یعنی واقعا تو اینو قبلی نوشتی که مثلا کلا ولی دستگیری من حالا خیلی وارد نیستم، ولی تا اونجایی که یادمه خیلی شهرت مثلا خیلی بزرگی نداره. این با اون شیخ گندیده دهن نسبتی نداره. همونه شعرش هم چامش روز علینا خوندم.
اشقر خب وقتی که از ملالت من الان تموم میشیم وقتی که از ملالت کار زین برون کردی آن هژیر سوار ببخشید وقتی که از ملالت کار زین برون کردی آن هژیر سوار، یعنی هر از شنگایی که خسته میشد و هوس میکرد بره با این اشقره در واقع دور کنه و شکار کنه، گشتی از نعل او شکارستان، نقش بر نقش چون نگارستان. بیشتر زان که سنگ دارد وزن، پشته ها ریختی ز گور و گوزن. روی صحرا به زیر سم ستور، گور گشتی ز بس گریوه گور. نوشته گور اول در مصرع دوم به معنی همواری است و گریوه اینجا به معنی پشته و تل است. یعنی از بس کشته گور زیر سم ستور پشته میشد، تمام پستی های صحرا بلندی و گریوه شده و روی صحرا هموار میگشت. اگه شما فهمیدید که زبس از حال میدونید دیگه، زبس به این شکل تو این جایگاه زبانی به معنی از فرته زیاد استعمال میشه دیگه. گور گشتی از فرته، گریوه گور. یعنی از پشته میساخت دیگه. آره ولی چرا پس گور گشتی؟ اگه گور اول به معنی صاف و صوفه، گریوه که به معنی پس تو با گریوه که نمیتونی یه جایی رو صاف کنی که. اگه دره ها رو با جنازه گور پر بکنی همینجا صاف و صوف میشه. آخه گریوه رو خفته خودش یعنی تل. من گور گشتی نگفته زمین صاف، زمین صاف تبدیل شده به تپه. فهمیدم. یعنی با تل در واقع گور دسته جمعی واسه گور خرا درست کرده بودن، لالوهای این دره ها مثلا این فکر کنم در حد چیز بود، بیماری آقای جانگوشا که هر بار کلمه آب یا خاک یا باد یا آتیش میگفت بلافاصله باید حتما ستاد دیگه رو میگفت و تبدیل به بیماری شده بود. این نمیتونه از این مرض گور بگذره. هر جا یه گوری میگه خوشش میاد حتما گور به دیگه هم بیاره، گور به گور کنه. یه بار یه گور معمولی بیاره این نظامی هیچ اتفاقی نمیفته، یه گور معمولی بیاره. ببین یه واژه که میاد دستش تمام آرای‌ها رو اشکال میکنه، تمام رو میاره، هم حرفی که دیروز در مورد خاقانی زدیم و اینجا نظامی دیگه راحت گور به گورمون کرد. روی صحرا به زیر سم ستور، گور گشتی ز بس گریوه گور. شه بران اشقر گریوه نورد، کز شتابش ندید گردون گرد. چون کمند شکار بگرفتی، گور زنده هزار بگرفتی. بیشتر گور کاورید به بند، یا به بازو فکند یا به کمند. گور اگر 100 گرفت پشت تا پشت، کمتر از 4 ساله هیچ نکشت. خون آن گور کرده بود حرام، که نبودش 4 سال تمام. نام خود داغ کرد بر رانش، داد سرهنگی بیابانش. هر که زان گور داغدار یکی، زنده بگرفتی از 1000. هر که زان گور داغدار یکی، زنده بگرفتی از 1000 یکی. چون که داغ ملک هر که زان گور داغدار یکی، زنده بگرفتی از 1000 یکی. چون که داغ ملک بر او دیدی، گرد آزار او نگردیدی. بوسه بر داغگاه او دادی، بندی را ز بند بگشادی. این سه بیت هم خیلی درخشانه. ما که با داغ نام سلطانیم، ختلیان به که خوشترک رامیم. ختلی یعنی اسبی که از منطقه ختلان یا ختلان اومده. ما که با داغ نام سلطانیم، ختلیان به که خوشترک رامیم. آنچنان
آنچنان گورخان به کوه و به راغ، گور کو داغ دید رست ز داغ. گورخان یعنی بهرام. آنچنان گورخان به کوه و به راغ، گور کو داغ دید رست ز داغ. در چنین گورخانه موری نیست، که بر او داغ دست زوری نیست. شاهکاره. چقدر گریه دار بود. من میوتم، صدا میاد. یه بیتی هست، بذار سرچش کنم. داغ تو داری موسک داغدار، می نبرنده از شهان در شکار. یادتونه؟ نه. این هم خیلی شبیه اون معنا. داغ تو داری موسک داغدار، می نبرنده از شهان در شکار. توی همین خمسه و مخزن الاسراره. ایول، ولی من مخزن رو نخوندم. چرا این بیتو از حفظم نمیدونم. آره